بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 730 که عبارت است میکانیکل ونتیلیتر منیجمنت در مریضای اکیوت اگزازربیشن و برانکیال آسما می باشه خدمت ام مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم نمایم. امیدوار هستم که مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. سبب مراجعه و تاریخچه مریض برای ما حکایه میکنه که یک مریض چاق 25 ساله می باشه، سابقه برانکیال آسما از دوران طفولیت به این طرف می داشته باشه. مریض نزد شما به امرجنسی رو میارن همراه با ازدیاد عسرت‌های تنفسی از یک هفته به این طرف که همراه با سرفه های خشک می باشه. مریض به امرجنسی مدیکال سرویس تلفن میکنه و او را به امرجنسی روم نزد شما میارن. ادویه که مریض استفاده میکنه شامل سینگولیر، فلوونت و البیترول و یا شورت اکتینگ بیتا 2 اگونست به قسم PRN می باشه. قرار اکایه مریض از یک هفته به این طرف ادویه خود استفاده نمی کنه. همچنان مریض برای شما حکایه میکنه که در سن 15 سالگی نزد مریض یک حمله ازمای شدید پیدا میشه که در او وقت مریض انتوبیت میکنن و به میکانیکل ونتیلیتر کنکت میکنن. مریض از تب، دردهای صدری، پرش قلبی و همچنان اکسپوژر همراه با دست و کمیکال نمی داشته باشه. همچنان مریض پتس و یا حیوانات خانگی مثل سگ، پشک و پرنده ها را نمی داشته باشه. از نقطه نظر پس سرجیکل هیستوری unremarkable، از نقطه نظر سوشل هیستوری از سیگرت، الکل و دراگ استفاده نمی کنه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص جوان می باشه و در رسپیراتوری دیسترس قرار می داشته باشه. وایتال ساین مریض تاکیکاردیا و رستینگ تاکیپنیا نزد مریض دیده میشه. اکسیژن سچوریشن خون مریض 92% در روم ایر می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن در معاینات ریوی بایلترال دیفیوز ویزینگ شنیده میشه. همچنان در معاینات بطنی مریض اکسسری مسئله در اثنای تنفس استفاده میکنه. بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض unremarkable می باشه. در معاینات لابراتواری مریض در CBC مریض یک گلوکوسیتوز 29.2000، BMP و CMP مریض در حالت نرمال، یورین تاکسکرین نگاتیو می باشه. چست اکسری مریض هایپر انفلیشن، پرومیننت واسکولار مارکینگ در اردو هایلر ایریا دیده شده میتونه. مریض در امرجنسی روم همراه با استروید، برانکودایلیتر و نان انویزیو پازیتیو پرشر میکانیکل ونتیلیتر یا بایپاپ، انسپیراتوری پرشر of 12 centimeter of water، expiratory pressure of 5 centimeter of water، FiO2 of 100% تداوی میگرده. ارتریال بلاد گاس مریض در امرجنسی روم صورت میگیره. pH مریض 7.24، اسیدیمیا، هایپرکپنیا و های گریدین هایپاکسیمیا نشان میدن. البته استیج 4 سیویریتی آف برانکیال آسما را نشان میده. در این وقت مدیکال ICU ایوالویشن خواسته میشه. البته باید به خاطر داشته باشین based on arterial blood gas severity of asthma exacerbation به 4 کلاس عمده تقسیم میگرده.
استیج اول که به نام مایلد ازما اگزازربیشن یاد میشه معمولا مریضا رسپیراتوری الکالوسیس شاید هم که هایپاکسیمیا دیده نشه. استیج دوم رسپیراتوری الکالوسیس و هایپاکسیمیا در نزد مریض پیدا میگرده. استیج سومش نورمال پی اچ و سیویر هایپاکسیمیا می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین در اینجا مریضا فوق العاده مانده شده هایپرونتیلیشن کرده نمیتونن بناهن پی اچ به حالت نرمال بر میگرده. استیج چهارم که البته ای استیج به نام رسپیراتوری اسیدوسیس و یا هایپرکپنیک رسپیراتوری فیلر یاد میکنن. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما در مدیکال آی سی یو تشخیصشان سیویر ازما اگزازربیشن امپندینگ رسپیراتوری فیلر می باشه. البته مریض اکسسری مسئله در اثنای تنفس استفاده میکنه و جملات ساده را ادا کرده نمیتونه. بناهن تصمیم گرفته میشه که مریض باید انتوبیت شوه به میکانیکال ونتیلیتر کنکت گرده. همچنان مریض امرا با اتروونت و البیترول تداویش شروع میکنن. همچنان سالمیدرول، مگنیزیم سالفات، انتیبیوتیک اولاکس بعد از کلچر نزد مریض چالان میگرده. همچنان نزد مریض ونت منیجمنت صورت میگیره. دیپ ونت ترومبوز پروفلاکسیس هم نزد مریض توصیه میگرده. چست اکسری مریض نشان میده متعاقب انتوبیشن ایتی تیوب در پراپر پوزیشن قرار داره، هایپر انفلیشن و انکریز واسکولار مارکینگ در پری هایلر ایریا دیده شده میتونه. بعد از انتوبیشن مریض به میکانیکال ونتیلیتر مود CMV 100% FiO2 respiratory rate of 12 و tidal volume of 450 قرار میگیره. در این وقت ارتریال بلاد گاز مریض pH 6.91 PaCO2 126 یعنی ارتریال بلاد گاز مریض متعاقب انتوبیشن خرابتر میگرده. البته دلیلش است که به مریض به مقدار کافی سدیشن نمیتن بناهن نزد مریض داینامیک هایپر انفلیشن و اوتوپی پیدا شده ویکیو مسمچ مریض شدیدتر میگرده. بعدها نزد مریض ایلاین داخل میشه به خاطر که نزد مریض ABG مکرر ایجاب میکنه. همچنان مریض امرا با پروپوفول و یا دیپریون ادریب سدیشنش شروع میکنن. چون انوز هم مریض اجیتیشن می داشته باشه بعدها نزد مریض نیوروماسکولار بلاکینگ اجنت و یا اتراکیوریم هم چالان میگرده. بعدها ارتریال بلاد گاز نزد مریض دوباره تکرار میگرده. پی اچ مریض 7.02 PaCO2 مریض 90 و PaO2 مریض 116 می باشه. یعنی اسیدیمیای مریض تا اندازه بی بود حاصل میکنه. البته در اینجا برای شما لاگ بوک میکانیکال ونتیلیتر نشان میده. پیک ایوی پرشر مریض 65 سانتی متر آف واتر فوق العاده بلند می باشه. البته در حالت نرمال کمتر از 15 سانتی متر آف واتر می باشه. همچنان اگر توجه کنین رزیستنت مریض فوق العاده بلند یعنی 41.5 سانتی متر پر لیتر پر سکند می باشه. در حالت نرمال کمتر از 6 سانتی متر پر لیتر پر سکند می باشه که البته ای خودش نشان میده که در نزد مریض اوتوپیپ و داینامیک هایپر انفلیشن صورت گرفته می باشه. همچنان اگر در اینجا در فلو والیوم لوپ توجه کنین میوار وای در اینجا برای شما فلو یعنی لیتر پر منیت نشان میده، میوار اکس والیوم نشان میده. در قسمت بالا یعنی در بلند شما انسپیراتوری فیز و در قسمت پایین اکسپیراتوری فیز میبینین. البته مریض یک مقدار زیاد والیوم در اثنای انسپیریشن میگیره اما در اثنای اکسپیریشن هوا را بیرون کرده نمیتونه که البته ای خودش دلالت به اوتوپیپ و یا داینامیک هایپر انفلیشن در نزد مریض ها می نماید. البته باید به خاطر داشته باشین که مریض توسط استروید برانکو دایلیتر و مگنیزیم سلفات تداوی میگرده. چون مریض وزنش بی بود نمیافه بناهن نزد مریض لودینگ دوز امینافیلین هم چالان میگرده.
چندین ساعت بعد آهسته آهسته وضع عمومی مریض بهبود حاصل میکنه، پیک ایوی پرشر مریض پایین میشه، رزیستنس در نزد مریضا کمتر میگرده، فلو والیم لوب در نزد مریضا بهبود حاصل میکنه، ارتریال بلاد گاس مریض پی اچ 7.22، پی سی او 2 مریض 43 و اکسیژن خون مریض 154 تقریبا به طرف نرمال شدن میره. البته از نقطه نظر اصغا هم ویزنگ مریض کاملا از بین میره. البته روزهای بعدی مریض وضعش فوق‌العاده بهبود حاصل میکنه، تقریبا د پیک ایوی پرشر با 15 تا 17 سانتی متر واتر پایین میگرده و بعدها مریض از مکانیکال ونتیلیتر بیرون شده، وضع عمومی مریض خوبتر میشه، مریض به رگولار فلور و بالاخره به خانه رخصت میکنن. مروارید هایی را که دکتر جوان ما درباره از این کیس دلچسب جمع آوری کرده قرار ذیل می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین که مریضایی که امراض سیویر برانکیال ازما اگزازربیشن نزد شما مراجعه میکنن میتونن علائم پایانی را داشته باشن. جملات خود مریضا به صورت درست تکمیل کرده نمیتونن. اکثری مسئله در اثنای تنفس استفاده میکنن. کوایت چست یعنی آوازهای شش به درستی شنیده نمیشه. معمولا مریضا در حالت نشسته می باشن. مریضا سیانوسیس و عرق‌آلود می داشته باشند. همچنان حالت کانفیوژن و تغییرات حالت شعوری، هایپوتنشن و برادیکاردیا، FEV1 کمتر از 40%، اکسیژن سچوریشن کمتر از 90%، همچنان هایپوکسیمیا و هایپرکپنیا، پولسس پارادوکسس more than 15 mm of mercury، تمام از این نقاط دلالت به سیویر ازما اگزازربیشن میکنه. همچنان باید به خاطر داشته باشین که یک سلسله مارکرهای وجود داره که انظار مریضای ازما را خراب نشان میده که میتونه شامل باروتراما که در او جمله نوموتورکس، نومومیدیاستینوم، نوموپریکاردیوم، پولمونری انترستیشل امفیزیما شامل می باشه. همچنان کاردیاک اریتمیا، مایوکاردیال اسکیمیا، میوکوس پلاگینگ، اتلکتاسیس، نومونیا، الکترولایت امبالانس، لاکتیک اسیدوسیس، هایپرگلیسیمیا و تیوفیلین تاکسیسیتی همه دلالت به انظار خراب از این مریضا کرده میدانه. از نقطه نظر پاتوفیزیولوژی در مریضای سیویر برانکیال ازما باید به خاطر داشته باشین معمولا متعاقب برانکو اسپازم و سکریشن AOA انفلمیشن رزیستن در نزد مریضا فوق‌العاده بلند میره که میتونه باعث ایر تراپینگ فلت هم دیافرام گرده که البته فلت هم دیافرام باعث مسل ویکنس، insufficiency of respiratory muscle، low tidal volume و hypercapnia میگرده. همچنان باید به خاطر داشته باشین air trapping باعث dynamic hyperinflation، intrinsic PEEP و همچنان greater elastic retraction میگرده که باعث increase workload و همچنان اسرت های تنفسی در نزد مریضا میگرده که خودش هم باعث عدم کفایی عضلات تنفسی، کم شدن تایدل والیم و بالا شدن PaCO2 در نزد مریضا میگرده. در قسمت تداوی سیویر اگزازربیشن و برانکیال ازما دو تداوی، یکی عبارت از فارماکولوژی تریتمنت و دیگر عبارت از وینت منیجمنت می باشه. در قسمت تداوی فارماکولوژی از بیتا 2 اگونیست، آنتی کولینرژیک انهیلر، استروئید، مگنیزیم سلفیت استفاده می گرده. اگر به این تداوی ها مریض جواب نگویه، تداوی نهایی عبارت از امینافیلین دریپ می باشه که معمولا تنها نزد مریضا لودینگ دوز امینافیلین توصیه می گرده. در قسمت وینت منیجمنت معمولا ما کوشش می کنیم که در نزد مریضا منت والوم یا منت ونتیلیشن کم گرده، هم از نظر رسپیراتوری ریت و هم از نقطه نظر تایدال والیوم. البته مریضا را سیدیشن و حتی از نیوروماسکولار بلاکینگ اجنت استفاده می کنند.
همچنان در نزد از این مریضا ما انسپیراتوری تایم فوق العاده کم می سازیم تا که اکسپیراتوری تایم در نزد مریضا بلند گرده، چون مریضای ازما معمولا پرابلم در فیز اکسپایریشن می داشته باشند. این سلاید که از اینترنت استفاده شده معمولا ونتیلیتر سیتینگ در نزد مریضای سیویر برونکیال ازما اگزازربیشن نشان میده. معمولا های FiO2 یعنی 100% FiO2 در نزد مریضا انتخاب میشه. تایدل والیم در حدود 5 تا 6 ml per kg و همچنان باید به خاطر داشته باشین آی ریشیو یعنی inspiratory to expiratory time ratio 1 to 2 می باشه، یعنی expiratory time ما اضافه می کنیم. minimal peep of less than 5 centimeter of water توصیه می گرده. پیک انسپیراتوری پرشر کمتر از 40 و همچنان پلاتو پرشر کمتر از 30 سانتی متر آف واتر نگاه می کنیم. همچنان باید که میکانیکال ونتیلیتر همراه با هیومیدیفیکیشن همراه باشه. البته باید به خاطر داشته باشین گول در نزد مریضای سیویر اگزازربیشن آف برونکیال ازما معمولا پیک و پلاتو پرشر در نزد مریضا پایین میاریم. اکسپایراتوری تایم در نزد مریضا بلند میبریم و در نتیجه باعث CO2 ریتنشن که ایره به نام پرمیزیو هایپرکاپنیا یاد میکنن. برای ازی که نزد مریضا از سینکرونی پیدا نشه، نزد مریضا از سیدیشن و بعض اوقات از نیوروماسکولار بلاکینگ اجنت استفاده میگرده. همچنان باید به خاطر داشته باشین در بعضی از ریسرچ ها از کامبینیشن الیوکس که عبارت از کامبینیشن الیوم و همچنان اکسیژن می باشه، یعنی 30% of oxygen 70% of helium یک جای می کنن که در نتیجه توربولنت فلو در اپر ایروی به لامینار فلو تبدیل شده و رزیستن اپر ایروی را کم می سازه. همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات همکاری پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک دکترز فار افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان nasseroria@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.